خداوندا، دریای قلبم را به تو می سپارم. از غمها و کینه ها زلالم کن تا همیشه پاک بمانم، نیک بیندیشم و مهر بیفشانم. خدایا، خودت خوب می دانی در ثانیه های ناامیدی پاهایم از حرکت می ایستد، دلم از خواستن تهی می شود، اما دستانم باز هم به سمت توست، چون می دانم هرگز رهایم نمی کنی. پروردگارم، تا مادامی که تو را دارم و دلی که صدایت می کند، امید در وجودم موج می زند. من با تمام توانم برای خوشبختی و موفقیتم تلاش می کنم و می دانم که تو با تمام قدرتت تلاش مرا به ثمر می رسانی. الهی آمین.